هما و دوستای کل سلام. تازه تنیس بازی خلاص شده، تشتدی مندگی راست کنی. باز ما میخواستم یک ریزه ریفلکشن دیگه بگم که امروز کست ما تبارش کست سوچ میکردم دیگه. موضوع امروز نه که ما ریفلکت میکنم دوبارهش موضوع کامیابی بود. یک جمعه من نوجوان بودم، تقریبا نوجوان مطلب دزی سینس که مطلب تو تازه اسکول فارغ شده، کالج مورد امزو ایج والا دور گپش میزنم دیگه. ما قد سه نو آیدیا کست درباره کامیابی ما انترودیوس شده، مطلب سه نریتیو کامیابی در ذهن از ما بود. و زود اما که تازه نوجوانی دیگه، تازه تو اکسپلور نی، تازه قد گو آیدیا که تو خبر میشی، بس تو دیپ سوچ دربارهش نداری. هر چقدر که مطلب مو در دیگه زبان تر بگم که کپتیویتینگ طاقت آیدیاز کست برای آدم زیاده، یعنی آدم صلاحیت انالیسیز زیاد نداره. و آیدیا متر کمایت و متر میگری. خلاصه گویی است که او نارمالی و آیدیا که آدم میگری او انترپریتیشن دیگه است. خب ما مورم اول درباره زو سه آیدیا و زمانه بود ورم گپ میزنم بس نال کست موجوده یالی که ما هستم یالی کانسپت من درباره زی سه آیدیا چیزا ورز مگم و زینا میتونه در فیوچر چینج شونه. چرا که ما تا انسان هر چقدر که عمرش زیاد میشه تجربه هایشی ولی یک دیگه خوام باشته میشه، بس علم انسان هم زیاد میشه، بس فکر و سوچ آدم که زیاد میشه، بس آیدیا هم قدر زو کست یک جای کست چینج میشه. اولنا ایدیش خو تمامی مخبری که بسیار کامنه و تعلق قد مذهب از مو داره. تمامی از مخبری که شما هم شاید شنیده باشین، محمد تر رنگش موری از ریزگی میشنیدی. نوجوانی خاص طور ریسترنگتن شد که مطلب میگفت حضرت محمد که اولنا دعوت که دادد کلام که مردمان دعوت دادد امور میگنه که قولوا لا اله الا الله تفلحوا. مطلب شما بگین که بغیر از خدا دیگه گو خدای دیگه نیه، بغیر خدای واحد دیگه گو خدا نیه تا شما رستگار شدن کامیاب شدن. مطلب یک کانسپتی کامیابی. تجربه از ما از این نریتیو تا این روز رکستایی است که اگر این کانسپت مطلب تو دیپ میگری، مطلب تو شلو نمیگری، اگر تو در سنس میگری که تو خود از تمام چیزا کست آزاد کنی، سوای از اینکه مطلب توی تر سوچ نکنی خودی خالق کمزی یونیورس کست یک است، تو ایسه یونیورس است، یا مطلب تو ایسه پوری خلقت است، یک ایسه خلقت یگو مخلوق دیگه کست دبلی است و طاقت نداره. او مخلوق میتونه anything باشه، او مخلوق میتونه روز باشه، ما باشه مردمان پرستش میکنه، که میتونه گو باشه که مردمان کافر یعلم تا هنوز مردمان پرستش نه. او میتونه مال و دولت باشه، او کسته میتونه شهرت باشه، او میتونه خوبصورتی باشه، او میتونه گو انسان دیگه باشه، او میتونه مقام باشه. anything که مطلب خلق شده مخلوقه رنگیست توری، اگر تو خود از نا آزاد میلی، مطلب تو اونا را نمیلی که برای لایف از تو رول کنه، پس تو کامیاب انسان هستی. مطلب یکی دیپ کانسپت هسته، لیکن شلو کانسپت شی طرح است که مسلمان ها میگرن. مسلمان ها میره خیال نه که مطلب اگر تو کلمه گفتی، کلمه به خاص طریقه گفتی، بس تو مسلمانی، بس کامیابی. بس اونا اگر انگیز طوری کلمه نگفت، بس اونا کست کافر هست. او گیم کافر و مسلمان تا امروز کست میچله و شموم کست از جنگ خوش ریزیش کست خبر. دیگه خلاصه گپ از این گپ ما صرف همین قضیه یاد گرفتم که هر کانسپت که باشه، مطلب کانسپت کامیابی اگر تو را دم داون کردی، یعنی مطلب فول سطحی گرفتی و خطرناک میشه. همین طور که مطلب کانسپت مسلمان و غیر مسلمان، مطلب اگر تو مسلمان کامیابی، غیر مسلمان ناکامی، امیر اگر تو فول شلو میگیری، فول ساده میگیری، فول تو دم داون نی مینینگ شد چیزامونی، بس تو مسلمان کافر برای تو اهمیت داره. اگر تو این دیپ میگیری، نه صرف کست خود از تمام چیز آزاد منی، مطلب لیبریتینگ طاقت میتونه داشته باشه. مطلب تو از تمام چیزا کست آزاد منه واقعی. مطلب گپ سرزی این مطلب تا هنوز گپ از من نفهمیدم که اگر تو دم داون کردی، بس کنورسیشن دم شد، تو دوباره زو گفتگوی نمیتونی و نه کست تو گوگل مختلف از اون میتونی بشنوی. کم بعد است دیگه آواز از ما شاید قصد کلیر نشنه، چرا که ویند که ما بعد که درو میچله و میتونه کم آواز ما انترپت کنه، تو خاطر کست ما معذرت میخوایم. خب موری طرفی
دیمنا ٹاپک کی مطلب ما گرفتم دوباره کامیابی کشته و تصوری بودایا بود که مطلب مرکلوی ترک کرد تازه که نوجوان بودم کانسپتی چیزاره که بوداره ما خبر شدم که میگفت مطلب بود جوانی خو ناجور آدم آروش کرد چیزار کوش کرد بزو میگفت که انسان نور مان میتونه کامیاب شنه کیو کسته از پین خود کسته آزاد کنه و برای زو کسته مطلب و مراقبه را چیزا مکد کانسپت مکد خب او زمان برای از ما یک کانسپت بود که مطلب ذهن برای از ما یک میستری हो रही بود مطلب इंटेलिजेंस क्रिएटिविटी کانسپت دماغ برین چرا که من برین مفهمیدم اناتومی فیزیولوژیش مفهمیدم نه سایکولوژی رز در اوسش مفهمیدم نه که مطلب آدم از دیولپمنتال استیجز که تو کیرم شد نارم کانسپت شده داشتم و نه مختلف نظریات را خبر نبودم خلاصه تازه اکسپلور میکردم نوجوان دیگه بس این ایده کافی مرا گرفته بود که میگفتم واقعی که مثلا اگر تو مطلب اگر بهتره کانسنتریت کنی معلوم نیه دماغ است تو چی دروازه ها برای استواز کنه خلاصه یک میستری وری بود از خود ازی که مطلب تو خود خاص پین از درد آزاد کنه پین آزاد کنه از که زیاد ما یعنی کانسپتی که مطلب تو میتونی خدا دماغ تو چیز طاقت میده او که است برای زیاد امپورتنت بود دیگه موضوع خاطر که است او کانسپت ما گرفتم لیکن یالی ما چیز دوباره از که است سوچنم یالم مثلا ما مریضا روش کدام که مثلا که است دیمنشیا دارن خبرم که مطلب چطور جوانی خو یک مرتکوی که بسیار خوشنمای بودن بسیار مغرور بودن شاید دمونی لایف کو کټه ایم و دریم داشتن وقتی که مطلب برین شکار کدور اعلان وقتی که دماغ شکار کدور اعلان دیگه بسیار یک مظلوم جرم شده دیگه مطلب نه بله جسم اختیار داره نه بله خود اختیار داره بله دیگه کسی دیپندنت میشه مطلب دیمنشیا مریضا روش کدام دیابتیک مریضا روش کدام کینسر والا مریضا روش کدام بس مو فهم جان واقعی مطلب این کانسپتی که مطلب تو هیلدی ممنی جسمانی طور پر هیلدی ممنی ذهنی طور پر هیلدی ممنی یک سی کامیابی است و از خاطر اهمیت ورزش برای ما زیاد شده اهمیت ازی که مطلب تو خود خوراک است مطلب نمیلی پاست ایونتس که منی لایف تو شده یا فیوچر والا که است در اون میخوایشون اونا تو پریشان نکنه ذهن خود که تو از این چیزا که آزاد میلی مطلب خود پرسکون نگانی این خود ازی کتا یک هنر است که صرف در قبض نما ای تو باید روی پریکٹس یاد بس برای پریکٹس لازمی نیست که تو میڈیٹیشن کنی در نظر از ما که تو که اکسرسایز نی خود مصروف نگانی نو چیزا یاد میگیری خلاصه که می تجربه خود تو انباشتنی و خاص طور پر می ریفلکشن که ما همین روز درو کانسپت تو بار ریفلکت کنی خاص طور پر ڈیلی ریفلکشن که است برای ذهنی صحت انسان بسیار ضروری ہے ایکسرسایز ڈیلی برای ذهنی ایکسرسایز خوراک منیزی که است بسیار امپورٹنٹ رول داره اینی چیزا که است برای تو رول داره تو صرف نمیتونی که مطابق یک ساده کانسپتی بودا که مثلا تو رو میگه یار مدیتیت کنه تو خود خزی چیزا نجات مدیتیشن بسیار یک ریزه اکسپکتد است این بسیار جسم انسان که است خالی از یک چیزا جور نشده که مثلا که است تو بگی یار ما خالی که است از ایموشن که است جور شدم بس چرا که علمو کم اناتومی فیزیولوژیش میخوان من نمیخوام ری دیتیلز مور خالی خود فهمی که برین انسان که است مختلف بخشات داره یک ایسیش که است سروایول والا ایسیش که است دامیننت منم تک مثلا دیگه جاندارام است منی از که است ایموشن بسیار کران اسپکت داره تو میتونی بسیار سمارت آدم باشی بسیار هوشیار باشی لیکن ایموشن خود کنترل نکنی یا مثلا سروایول والا ایکسپکت برین خود تو کنترل نداشته باشی تو میتونی که است لایف تو دیسترب شونه باوجود ذهانت تو دزی چیزا که پریزی همونطور که ما گفتم ریالی فهمیدو از من است که مطلب خوراک एक्सरसाइज बैलेंस डाइट एक्सरसाइज के است परहेज मतलब जब लोग خوراکا के است و रिफ्लेक्शन مسلسل रिफ्लेक्शन के است بسیار لازمی और रिफ्लेक्शन खाली नहीं कि मतलब तो खाली बिच सोच कर रिफ्लेक्शन यानी कि तो कदगो मिश ने कन्वर्सेशन मनी भंडार में खास तौर पर एक इंसान है कि मतलब अस्तु कद कम इल्म से ज्यादा अस्तु कद तजुर्बे ज्यादा रस्ता कद नामिश ने भंडार ने और आहार बड़ाई तो आवाज ने गेरियार बड़ाई तो आवाज ने और उन के است इससे रिफ्लेक्शन है यानी मतलब برای منتل هیلت انسان که است بسیار ضروری است صحتمند بودن ذهنی جسمانی یک حصه کامیابی هم که ما گفتم همونطور که کانسپت اولنا کانسپت گفتم که دیپ فهمیدوی یا کانسپت که است نشانی کامیابی یعنی دو کانسپت کامیابی मतलब فیلال یک
ایسی دیگه که ما داشتم او زندگی نامه ساینتیستا بود، فلسفرا بود که ما میخواندم. مرکز بسیار اکسایتیدم که خاص پر متیشین کس باش ریاضت دانا یا فیزیسیستای 1950s و 40s و 50s و 30s رکسته اینی دور کسته و مردم که بود اونا کسته مر بسیار اکسایتیدم زندگی نامه از نار که ما خواندم. ما زور تیم میخواستم که ما ساینتیست جور شدم دیگه. ما زیاد راهش خبر نبودم که ما مطلب چطور میتونم باشم. به هر حال او مطلب تا یک حد را او کامیابی حاصل کردم. مطلب ما نگفتم من میدان ساینس گو کٹ تیر نزدم، لیکن ابو دریم پر تا یک حد شرکت منش اچیو کردم. یک مطلب یک سفر که آدم منی زمونی اما کستا ولنی سیش کردم. یہ سیش است که مطلب هم ترکیبتم که برین از مو کستا مختلف حصہ داره. یک حصه زو کستا تعلوشی قد ذهانت است، قد انتلیجنس است، قد ریشنل حصه زو است. منی ازی در نظر از ما ساینس بسیار کلان رول داره که اگر انسان خود ساینس اٹیچ میلی تو خود میت میلی، ریشنل لایف کی تو میلی، ایویدنس بیسد والا که لایف میلی او کستا بسیار کستا انسان در نظر از ما یک اکسپکت کامیابی اینیم است که تو مطلب مو ساینتیفیک مایند ساینتیفیک تhinking را کستا من ساینتیفیک تhinking طرز است که یہ تنی که مطلب تو بری دن کتاب بخانی اور تو اڈاپٹ بیتنی تو میتن کانسیپٹ تو کلیئر واشه، لیکن تو بریزی که تو واقعی ساینتیفیک تhinking کنی تو باید پریکٹس کنی ورا دیگه. برای پریکٹس کستا دیگه کستا تو باید کستا گفته انگریزا کستا تو باید دیست خورده منی خاک گرد کنی، یعنی مطلب خالی گب زدو والا نباشه. تو باید کستا عملی منی میدانی ساینس کم چون کنٹریبیوشن کنی کم که دیست دی بس تو مو فهمی. لازمی نیست که مطلب تو منی لیب بوری کار کنی استان گرد ورد مکروز دیتا ہے میتھڈ شستا نار تو مطلب تو کی اپلائی کنی در اسپیکس بس تو کستا و نور میدن. خب خلاصه کستا ویدیو کستا در اول لینکتی مشه سیمنیش ما باید دوباره بسیار زیاد گفت دیم، لیکن ما خالی ایچر کی یک ریفلیکشن بود یک ریزه ما کستا می خواهیم میخوایم کستا قدش شما کستا شیر کن موتی کن بس دیگه ای سی زیر بخیر کستا گوتی می دیگه مگم ما میخوام یک سمری کستا بگم سه ایسا کستا در نظر از ما دوباره پیسه گب نزدم، دوباره مقام گب نزدم، دوباره چیزایی گب نزدم. ما صرف کستا اینج کستا دوباره در نظر از ما فی الحال در زی سٹیج لایف کستا در نظر از ما کامیابی همیه که اگر تو کانسپت سر شلو نگرفتی ڈیپ گرفتی بس تو میتنی قد مردما کنورسیشن کنی، تو میتنی خود لیبریٹنگ باشه و آیدیاز کستا برای تو در هر اسپیکٹ زندگی تو چاہے کو فائنینشیل میتن باشه، چاہے که مطلب منی ریلیشنشپ والا حصے انسان کستا میتن باشه، چاہے که مطلب کریئر والا میتن باشه، چاہے که مطلب سیاست ہر فیلڈ کے مطلب تو مگی کانسپٹ رکھی تو ڈیپ کی نکری تو کستا ورا ڈیپ فامیلی و ڈم ڈاؤن نکدی کانسپٹ را هم لایف از خود ایزیم شم لایف دیگاری زی میتن کنی و هم همکاریات تو قد مردما میتن کچ کستا دیونیش کستا ما ایموشن چر که برین اسمو مختلف ایریا داره، یک ایریش انتلیجنس ہے دیگه ایموشنل والا ایکسپیکٹ کستا دیگه همزو خاطر چی که مطلب بودیستا کستا اس سے ایکسپیکٹ موگا مطلب اگر تو میخوای خوشحال زندگی تیر کنی تو میڈیٹیشن کنو یوگا کنو وغیرہ وغیرہ کنو. ما گفتم که ما قد یک ریزه سی زوی گریمونم اصل ایکسپیکٹ زوی است که مطلب تو کستا منیزی خوراک رول داره، منیزی اکسرسایز رول داره و منیزی کستا ریفلیکشن کستا چیزا داره و ریفلیکشن یہ تنی کہ مطلب وہی امپورٹنٹ ہے کہ مطلب تو خود ریفلیکٹ کنی، لیکن جو قدم امپورٹنٹ ہے اس تک تو مطلب اونائی کس تو زیاد تجربه داره زیاد علم داره تو قد نام تا بالش نی قد نام کستا کانسپٹ گپ ڈائریکٹ کنورسیشن کنی تاکہ مطلب ایموشنل انٹیلیجنس انسان کستا زیاد چنه و آخریش کستا ما یہ است کہ در نظر از کامیاب انسان وہ است کہ سائنٹیفک تھنکنگ را اڈاپٹ منا ایویڈنس بیسڈ والا کستا وہ کستا دمنی لائف میں یہ البتہ یہ ٹاپک دور دراز ہے ما کستا صرف پرینسی ریفلیکشن چرتی ویڈیو دور دراز شده ما کستا خاص مطلعاتی کنم. خب از ما مقطع فرید کستا مندگی از ما راز شد تینیس والا کستا نال مودی طرفی واک ویڈیو کستا من بعدم بخند که آواز نمیده من تشون. خب امید دارم که از این ریفلیکشن ابروچ شما کستا یاد گرفته باشین. یک جهان تشکر، شما خوش مبارک برای واقع. خداحافظ.